شعر از خود دکتر سروش استفاده کنم برای اینکه از طرف هممون بهشون خوش آمد بگم و بگم که خاک ما را خرم از لبخند باران خیز خود کن. آقای دکتر بازرگان در خدمت شما هستیم برای شروع برنامه. به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. دوستان گرامی، آقایون، خانم ها، خیر مقدم میگم به شما، سلام عرض میکنم، خیر مقدم میگم که از راههای دور و نزدیک تشریف آوردین و خدا رو شکر میکنم که مجدد به اختیار شد که ما مجلس دیگری رو به مناسبت بزرگداشت مولانا دور هم باشیم. گرچه که باید به خود او تأسی کنیم و بگوییم که شخصی که میگوید که ای برادر تو همه اندیشه‌ای و کسی که میگوید که این سخن و آواز از اندیشه بخواست و همچنین کسی که میگوید دانستیم که کار اندیشه ها دارند، اندیشه ها مرغان هوایی اند و کس را بر اندیشه ها دست نیست. طبیعتاً ما نیز برای بزرگداشت نه فقط یک شخص بلکه بزرگداشت یک اندیشه گرد هم آمدیم و می شود گفت که این جمع در حقیقت خویشاوند یک اندیشه اند. بنابراین باید بگم که به مجلس خودتان خوش آمدید. من خیلی قرار ندارم که وقت بگیرم که مهمان عزیزی داریم که دوست داریم که بیشتر از زبان ایشان بشنویم و به هر حال من به سهم خودم خیر مقدم میگم به جناب آقای دکتر سروش که قبول دعوت و قبول زحمت کردند و رنج راه رو بر خودشون هموار کردند و همچنین از دوستان و آشنایانی که همراهشون قدم رنجه کردند و تشریف آوردند. خب من سخنم رو پیرامون در حدود 20 تا 25 دقیقه پیرامون مفهوم وقت یا وقت خوش سامان خواهم داد و اجازه میخوام که سخنم رو از ابو سعید ابوالخیر عارف مشهور قرن 4 هجری قمری و 10 میلادی آغاز کنم که به سلطان طریقت و برهان حقیقت مشهور شده است و میراث عرفانی او و همچنین میراث ادبی او مانند رودی در طول این سالیان جاری است تا به ما رسیده است. عرض کنم که در مورد زندگی گفتن که 2 بخش داره زندگیش، آنچنان که تذکره نویسان گفتند. اولا آنچنان که محمد منور نواده او میگه او در دوران تراوت تصوف زندگی میکرد و در دوران جوانی بسیار بسیار مشقت‌ها و ریاضت‌هایی رو کشیده بود. آنچنان که نقل کردن دوره‌های طولانی عرض کنم تحمل گرسنگی، سکوت، بیتوته کردن در بیابان‌ها و ارتزاق از ریشه گیاهان و بوته‌های صحرایی، در چاه آویخته شدن و عرض کنم که ختم قرآن کردن و چیزهای عجیبی از او نقل می‌کنن و البته کرامات بسیاری که بعداً ظاهراً به مرور بهش رسیده و اگر از نقل اون به تعبیر دکتر شفیعی از اون کاری کراماتورها عبور کنیم و بگذریم و چهره او رو از این خرافه ها بشوییم، باز همچنان به نظر میرسه که ابو سعید دارای کرامات ویژه‌ای بوده، خصوصا اون تسلطی که بر ضمائر و اسرار داشته و ظاهراً ذهن دیگران رو میتوانسته که بخواند و چیزهای از این قبیل ازش نقل کردن که به هر حال عجیب است. زندگی او با شعر همیشه همراه بوده، رباعیاتی بر زبان می آورده و یکی از دلایل خصومت با او این بود که به شعر خیلی رو می آورد و متشرعین با او از سر ستیز در می آمدن. البته شعرها اکثر مال خودش نیست بلکه بیشتر شاید قریب اتفاقش مرود استادشون ابوالقاسم بشری یاسین است. باری در مورد او در این کتاب اسرار و توحید نقلی آمده که من با او شروع می کنم. گفتن که زندگی او 2 بخش داشت. بخش دوم زندگیش البته موقعی بود که به هر حال
به خودش به سبک بودا ریاضت بس داد و مورد اعتماد و مراجعه قرار گرفته بود. خب خانقاهش مورد رجوع بسیاری از آدم‌ها بود و نزوراتی سرازیر شده بود به این خانقاه و طبیعتاً او زندگی برخورداری داشت، هم خودش استفاده می‌کرد از این نزورات و هم به شاگردانش و صوفیان هم می‌پوشاند و می‌خوراند و بسیاری که اون به اصطلاح علامت عارف رو در زهد او و گوشه‌گیری او می‌دیدن، وقتی می آمدن در این نیمه دوم زندگیش باهاش برخورد می‌کردن خیلی جا می‌خوردن و گاهی به کراهت از او فاصله می‌گرفتند و می‌رفتند. گفتن که یک بار یکی از کسانی که به دیدار ابو سعید آمده بود وقتی آمد دید که ظرف خربزه‌ای در پیش شیخ گذاشتند و شخصی از مریدان نشسته و این خربزه ها رو در ظرف شکر میزنه و به شیخ میده و شیخ این خربزه ها رو به دهان میبره. خب خوشش نیامد و از اونجا خواست بره، ولی ظاهرا دلش نیامد که طعنه‌ای در کار شیخ نکنه و گفتش که ای شیخ، اون خارها و بوته‌های صحرایی که در بیابان می‌خوردی در طول اون مدت چه طعمی داشت و این خربزه شیرین که اکنون می‌خوری چه طعمی دارد؟ و ابو سعید که یکی از ویژگی‌هاش حاضر سخنی و نکته سنجی است، پاسخ میده که هیچ، هر دو طعم وقت میداد. و بعد اضافه میکنه که اگر وقت را صفت بست بودی، آن خار که میخوردم از این خربزه خوشتر است، و اگر وقت را یا حال را صفت قبض بود، این خربزه نیز مزه همون خارها رو میده. سخن من راجع به همین وقت خوش است یا چشیدن طعم وقت که اینجا به خصوص میخوام راجع به وقت خوش سخن بگم. این نگاهی کردم ببینم که آیا در آثار مولانا به خصوص در مثنوی و غزلیات شمس آیا و همچنین در فیه مافی آیا راجع به وقت خوش سخن گفته شد یا نه. دیدم که به وفور مولانا در این زمینه سخن گفته است. عرض کنم که وقت خوش، حال خوش، تعبیراتی است که مولانا به کار میبره. خیال خوش، خیالات خوشان، حال نکو، عرض کنم که آرام جان، تعبیرات متنوعی درباره این آرامش درون و حال خوش درونی مولانا استفاده میکنه. نگاهی هم به شمس کردم، دیدم که جالبه، یه سخنی داره. البته ما چندان سخن مبسوطی از شمس برامون باقی نمونده مگر آن مقالات شمس که اون هم بخشیش رازآمیز و مبهم است، ولی بخش‌های فوق‌العاده زیبایی هم در مقالات شمس هست. به این جمله شمس دقت کنید ببینید که آیا همون مفهوم رو به کار میبره یا نه. در اندرون من بشارتی هست، عجبم میآید از این مردمان که بی آن بشارت شادند. اگر هر یکی را تاج زرین بر سر نهادی، بایستی که راضی نشدندی که ما این را چه کنیم. ما را آن گشاد اندرون می باید، یعنی اون گشایش درونی، اون به اصطلاح خودمون خیال راحت، اون ضمیر آرام. کاشکی این چه داریم همه بستدندی، و آنچه آن ماست به حقیقت به ما دادندی. کاش همه اینا رو بگیرن، این که مال ماست، در حقیقت مال ماست، به ما بدن. خیلی در جملاتش گاهی شما میبینید از اندرون شاد و منور خودش گاهی سخن میگه و معلومه که دستخوش این حالات هست. اگه بخوایم به تعبیر امروزی، به تعبیر عارف نو عارف خودمون سهراب سپهری اصطلاح او رو به کار ببریم، لحظاتی هست که میگه من چه سبزم امروز و چه اندازه تنم هوشیار است. و خب این البته در هیچ شاعری و در هیچ سخنوری به اندازه مولانا من گمان نمی کنم که باشه. یعنی حالتی که بسیار ازش سخن میگه، یعنی همین گشادگی اندرون، گشایش اندرون و شادمانگی ضمیر. خب این کاملا یک مفهومی خلاف ملال هست. یعنی در واقع به تعبیر امروزیان ملال که پدیده است که کاملا انگار
بن ریشه های هستی انسان یخ میزنه و فسرده میشه، این درست اون حالتی است که عمیق‌ترین لایه ها، ریشه های هستی انسان رو در حقیقت آبیاری میکنه و به ضمیر انسان یک جور سکینه و آرامش میبخشه. در حکایتی در دفتر 4 مثنوی هست که 2 تا مثال بزنم که روشن‌تر بشه. در اونجا میگوید که یک عارفی شبی، البته حکایت خیلی مجملی است، مولانا خیلی راجبش توضیح نمیده، ولی حکایت عمیق و جالبی است. میگوید که عارفی شبی در خواب خضریان رو دید، یا گروهی از اولیا رو در خواب دید و از اونها درخواست روزی حلال کرد که حالا اینا همش هر کدوم یک استعاره یا متافوری است. بعد اونها در رؤیا او رو به بیشه هدایت کردند و از درختانی میوه‌های خوشگواری به او خوراندند. این عارف وقتی که از خواب بیدار شد بعدها متوجه شد که از قدرت سخنوری برخوردار شده و گفتارش و سخن گفتنش هوش از سر همه میبره. گفت پس مرا زان رزق نطقی رو نمود، ذوق گفت من خردها میرو بود. خب این براش خیلی جالب این اتفاقی که افتاده، ولی بعداً با خودش فکر میکنه که احتمالاً در این هم یک ابتلا و آزمونی هست و شاید اسباب فتنه‌ای بشه و در اندیشه خودش آرزو میکنه که از یک نعمت نهانی‌تر و مخفی‌تری برخوردار بشه. میگه شد سخن از من، یعنی سخن رو از من گرفتند، اون قدرت سخنوری از من رفت. دل خوش یافتم چون انار از ذوق می بشکافتم. مثل انار انگار درون من از ابتهاج و خوشی و از اون شور درونی انگار پوسته های وجودم ترک برمی داشت. گفتم هر چیزی نباشد در بهشت، غیر این شادی که دارم در سرشت. هیچ نعمت آرزو ناید دیگر، زین نپردازم به حور و نیشکر. البته قصه ادامه داره و بعد با یه آدم برخورد میکنه که میبینه که مرتبتی از خود او هم بالاتره، ولی به هر حال برای مولانا به نظر من این یک منزلگاه مبارکی است و چیزی است که روش خیلی تأکید میکنه. یک منزلگاه معتبری است، دل خوش، مفهوم دل خوش. بعد مثال هایی داره راجع به نبودن این دل خوش، در حالی که انسان ظاهراً در یک وسعت و فراخی و نعمتی به سر میبره ولی از درون دچار ضیق و تنگیه. یه مثال جالبی که در دفتر 4 داره اینه، در دفتر فکر میکنم 3 است. بله، میگه تصور کن که در یه بیابانی داری راه میری، یک صحرایی است، مثلا باغ و بستانی هم اونجا هست و همه کسانی که تو رو از دور نظاره میکنن میگن که در چه گلشنی است و چه خوشه و چه بیخیاله و چه فارغ الباله که داره راه میره. اما در این حال تو یک کفش تنگی در پای داری، کفشات تنگه و پاتو داره آزرده میکنه. خب حالا کفش تنگ خودش یه استعاره است دیگه، از یه رنجی که درون آدم رو میفشارد. میگه که او نداند که تو همچون ظالمان از برون در گلشنی، جان در فغان. اونا نمیدونن که تو ظاهرا در یک گلشنی هستی ولی جانت از درون داره فریاد میکنه این سختی رو و دوچار یک چیزی شدی. حالا ما امروز تعبیر میکنیم، البته ناخوشی ها رو شاید به ملال تعبیر میکنیم به طور عام و البته ملالی که خیلی گریبانگیر این دوران مدرن هم هست، همون به اصطلاح دیپرشن هست که همه دارن. این سونسن در کتاب خودش میگه که ما 2 جور ملال داریم، یه ملال موقعیتی داریم، یه ملال وجودی داریم. ملال موقعیتی مثل این است که من خسته میشم از بودن اینجا، میرم قدری بیرون استراحت میکنم، یه قهوه میخورم میام و اون ملالم رفع میشه. ولی ملال وجودی یک خدا خیرتون بده، یک ملال اگزیستانسیل هست، یه ملال وجودی است که با تغییر مکان منتفی نمیشه، مرتفع نمیشه، کنار نمیره، هست. اونو باید براش فکر دیگری کرد، اونو باید گره هاش رو باز کرد و مسئلهش رو حل کرد. و مولانا چه خوب به این میپردازه: چون خیالی در دلت آمد نشست، هر کجا که میگریزی با تو هست.
و این البته هم در مورد خیالات خوشان هست، هم در مورد خیالات منفی هست، در خیالات ناخوش هست. چون خیالی در دلت آمد نشست، هر کجا که میگریزی با تو هست، و اون خیال با خود دائما حمل میکنی. و برعکس مولانا میگوید که وقتی انسان از درون دلش و از درون سینش راهی به سوی کیهان و به اون فراسو، به اون وسعت بیواژه باز شده باشه، اون وقت تو هر شهری که هست اون شهر آفتابی است. هر که را باشد ز سینه فتح باب، او ز هر شهری ببیند آفتاب. یه چنین وضعیتی داره. این به این معنی نیستش که البته گرفتاری های عادی برای این انسانی که از اون ضمیر آرام و راحت برخوردار هست وجود نداره. گرفتاری های زندگی همه جا هست، همیشه هست و طبیعی هم هست که باید باشه. اصلا لزوم داره که اینها باشن در کنار ما و ما این که باید هنر کنار اومدن با این مشکلات رو پیدا کنیم. باز این هم از خود مولاناست: گر گریزی بر امید راحتی. کجا میخوایم فرار کنیم؟ برای اینکه اونجا هیچ دغدغه‌ای وجود نداشته باشه. تجربه زیسته خودتون رو ببینید. کجا میشه فرار کرد که اونجا گرفتاری نیست، اونجا ناخوشی نیست، ناگواری نیست. گر گریزی بر امید راحتی، زان طرف هم پیشت آید آفتی. هیچ کنجی بی دد و بی دام نیست، جز به خلوتگاه نیست. والله هر سوراخ موشی در روی، مبتلای گربه چنگالی شوی. هیچ کنجی بی دد و بی دام نیست، جز به خلوتگاه حق آرام نیست. بعد میگوید که این نکته است که خب تأکید مفصل مولاناست: آدمی را فربهی هست از خیال. فربهی رو نباید به معنی چاقی گرفت. اینجا فربهی یعنی همون آرامش باطن. آدمی را فربهی هست از خیال، گر خیالاتش بود صاحب جمال. ور خیالاتش نماید ناخوشی، می گدازد همچون موم از آتشی. خیالات ناخوش باشن مثل موم در آتش می سوزد. بعد مولانا میگوید که در میان مار و کژدم گر تو را، با خیالات خوشان دارد خدا. مار و کژدم مر تو را مونس شود، آن خیالت کیمیای مس شود. تفاوتی است که در این حالت داره. خب بنابراین رمز آسایش درون از دید مولانا همین پیوستن به اون خلوتگاه حق است که گاهی از اون به جهان صلح یک رنگ نام میبره یا حوزه صلح کل، ازش با این تعابیر مختلف یاد میبره. همون حاشیه امنی که به بهداشت روانی انسان مدد میرسونه. و جالبه که بعدها میگوید که اتفاقا نه فقط این آرامش ظاهری اشخاص، این آرامشی که دارن ناشی از اون آشتی درونشون و صلح درونشون هست، جنگ هم همینجوره. خشم و خروش و نفرت طلبی انسان و جنگ طلبی انسان و تخالف ظاهری انسان هم ناشی از اون تخالف باطنی است، ناشی از اون تضادهای باطنی است. البته گاهی تعریف میکنه اون تضادهای باطنی رو به همون مثلا تفاوت‌هایی که اخلاق آدمی دارن و اون عناصر اربعه‌ای که وجود آدمی رو تشکیل دادن و بعد به اونها اضافه میکنه اون نزاع‌های درونی انسان. هست احوالم خلاف همدیگر، هر یکی با هم مخالف در اثر. چون که هر دم راه خود را میزنم، با دگر کس سازگاری چون کنم. چون که هر دم راه خود را میزنم، با دگر کس سازگاری چون کنم. موج لشکرهای احوالم ببین، هر یکی با دیگری در جنگ و کین. می نگر در خود چنین جنگ گران، پس چه مشغولی به جنگ دیگران. بعد میگه یا مگر زین جنگ حقت واخرد، در جهان صلح یک رنگت برد یا بیرنگت برد. بله آقای دکتر؟ بیرنگت برد، در جهان صلح بیرنگت برد. خب تا اینجای کار همه معرفی ساختار روانی انسان است، اون گونه که مولانا به اندامهای روانی انسان نگاه میکنه و خیلی هم درگیر این عرض کنم که تعبیرات مبانی عرفان و تصوف نیست، چون میدونید هر کدوم از اینا
حالت، عرض کنم که مقام، اینا هر کدومشون یه تعریفی در مبانی عرفان و تصوف دارن. مولانا خیلی درگیر اون تعاریف رسمی نیست، همچنان که در تقسیم بندی های دیگرش هم اون عقل جزئی و عقل کلی و اینا خیلی مقید به آنچه که پیشینیان گفتن نیست. من گاهی فکر می‌کنم که اصلا یه نگاه کاملا پدیدارشناسانه است به روان انسان و به باطن انسان، این گونه که مولانا بهش می‌پردازه. قصه‌ای داره شیخ احمد خضروی، یک پیری رو معرفی میکنه که در حالی که غریمان یعنی طلبکاران اطرافش رو گرفتن و وام خودشون رو طلب میکنن و یه فضای روحی روانی وحشتناکی رو براش فراهم کردن، او در آرامش محض نشسته است و متوکله و شکی نداره که خداوند به موقع وام او رو بهش میرسونه. با ازل خوش، با ابد خوش، شادکام، فارغ از تشنیع و گفت خاص و عام. تشنیع یعنی بدگویی، کاملا انگار از اینها فارغه، اون به یک آرامش درون و یک خیال خوش رسیده است. خب آیا مولانا خودش چنین است یا نه؟ آنچنان که می‌نماید هست مولانا یا نه؟ خودش آیا برخوردار از چنین چیزی هست یا نه؟ اولا شما نگاه کنید، به نظر من میرسه که مولانا یکی از خوشحالترین و خوشوقتتررین شاعرانه. معمولا ما میگیم خوشوقت دیگه، ما با هم که گفتگو میکنیم میگیم خوشوقتم، بعضیا فکر میکنن میگیم خوشبختم، گرچه که اونم معنی داره، ولی در حقیقت ما میگیم خوشوقتم، که وقتم با دیدار تو خوش شده است. مولانا یکی از خوشوقتترین و شادترین شاعرایی است که ما در تاریخ ادبیاتمون سراغ داریم. شما نگاه کنید ببینید این همه کلمات شورانگیز که به ویژه در غزلیات شمس که اونجا در واقع مافز ضمیر خودش رو بیرون میریزه، این همه سخن از زنده شدن، از مردن در آمدن و زنده شدن، لباس نو بافتن، عرض کنم اطلس نو بافتن، تابش جان یافتن، اصلا تمام این دیوان غزلیات شمس گویی که جشن یک تولد است، جشن تولد یه آدمی است که ناگهان زنده شده است و داره این زندگی مجدد خودش رو داره جشن میگیره. در سیلاب کلماتش که دقت میکنید، گمان نمیکنم هیچ شاعر این اندازه فوران نشاط و شور و شادی در اشعارش باشه و خیلی هم بعید به نظر میرسه که اینها یه تصنع و تظاهری باشه که شعر ترانگیزت خاطر که از این باشد. این یه نکته بعد، دائما در اشعار او خبر از یاری است که یا رسیده یا عنقریب میرسد. میدونید خیلی جالبه، یاری است که به هر حال واصل شده یا عنقریب است که به اتصال او، به وصل او برسیم. و این حالتی رو برای مولانا ایجاد میکنه که فراتر از شادی است. برون شو ای غم از سینه که لطف یار می آید، تو هم ای دل ز من گم شو که آن دلدار می آید. نگویم یار را شادی که از شادی گذشته است او، مرا از فرط عشق او ز شادی عار می آید. در و دیوار این سینه همی در رد ز انبوهی که اندر در نمی گنجد پس از دیوار می آید. ببینید اصلا خود شعر نشون میده که هیچ تصنع و تظاهری در کار نیست و خون چون می جوشد منش از شعر رنگی میدهم. درسته؟ و بعدم این همه تکرار شهد و شکر که در اشعار مولانا هست، این همه ترکیباتی که با نیشکر و گل شکر و عرض کنم که شیر و شکر و قند و عسل و اینها داره، اصلا آدم کاملا انگار یه دکان قنادی را انداخته در این غزلیات خودش. و اتفاقا خودش هم صراحت داره این رو میگه که یادتونه دیگه اون غزل معروف، اینجا کسیست پنهان مانند قند در نی، شیرین شکر فروشی دکان من گرفته. یه شکر فروشی اومده دکان من رو گرفته و داره کالای خودش رو میفروشه، داره شیرینی های خودش رو میفروشه. این اندازه تکرار مثلا حلوا در اشعار مولانا برای من خیلی جالبه. فکر نمی کنم این دیوان بسحاق اطعمه در قرن هشتم هم که همش وصف غذاهای مختلف و شیرینیجات به زبان شعر است، این اندازه از حلوا گفته باشه. یه موقع فکر کردم که من با کمالات مولانا چه بچه اشتراکی دارم، بعد آخر رسیدم که تنها اشتراکی که دارم همین علاقه به حلواست.
که بودن برای من به هر حال مختنم بود. باری شما نگاه کنید، پس این روشنه که این آدم کام زندگیش از یک چیزی شیرینه که اینقدر سخن میگه، که این گونه سخن میگه. نقشه راه او چیست؟ خب برسم به پایان سخنم که خیلی وقت نگیرم. هر کدوم از این بخشا رو میشه مبسوط‌تر البته واردش شد. نقشه راه مولانا چیه؟ دستورالعملش برای رسیدن به طعم خوش وقت چیست؟ چگونه میخواد، چه دستورالعملی داره برای ما که به خوشحالی و خوشوقتی برسیم؟ هیچ دستورالعملی نداره. برای اینکه وقت خوش اصلا هدف نیست، همچنان که خوشبختی هم هدف نیست. وقت خوش و بخت خوش همگی نتیجه تبعی و فرعی نوعی زندگی است، نوعی باور است. درست مثل یک گلی است که شکفته و عطرش پخش میشه. تا این گل نشکفه عطری وجود نداره. عطر نمیتونه موضوع توجه باشه. وقت خوش هیچگاه هدف نیست. این جان استوارت میل یه جمله‌ای داره میگه که کافیست از خودتون سوال کنید که شادید یا نه تا دیگه شاد نباشید. وقت خوش نمیتونه موضوع تمرکز باشه و هدف زندگی باشه. وقت خوش یک نتیجه فرعی و تبعی است از اتفاقی که باید بیفته. اون اتفاق شکفته شدن اون گله که در واقع معنای زندگی است، روشن شدن معنای زندگی است. خب معنای زندگی البته مفهوم ساده ای نیست. شما ببینید مواجهه مولانا با اون امر قدسی، هر چی که اسمش رو میذارید، اون امر مطلق، اون ابسولوت، هر چی که هست، به هر حال یه حاصلی داشته و مواجهه مولانا با اون وجودی که تمام ارکان هستی رو در سیطره خودش گرفته و اینجور درون و بیرون مولانا رو آکنده کرده از خودش، طبیعتاً این به مولانا یک اعتماد به نفسی میده و این مواجهه است و امری است که از یک روباه به آسانی یک شیر میسازه، او رو تبدیل به یک شیر میکنه. روشنه که انسانی که یه چنین تجربه عظیمی رو پس پشت نهاده طبیعتاً مستظهر و دلگرم یا پشتگرم به چه کانون قدرتی است و طبیعتاً خوش دلش میکنه و طبیعتاً متوکلش میکنه و طبیعتاً شاد و آرامش میکنه. در اینها که شکی نیست. من نمیخوام راجع به این امر قدسی که مولانا باش درگیر هست و مفهوم عشق سخن بگم. خیلی خیلی بیشتر و بهتر از من بزرگان سخن گفتن، به ویژه در سخنان آقای دکتر سروش بسیار در این حوزه شنیدید و شاید امروز هم افتخار داشته باشیم که بیشتر در این باره سخن بگن. ولی من میخوام یک استفاده کاربردی از این بکنم، از این مسئله، و با این استفاده در حد 2-3 دقیقه سخنم رو خاتمه بدم. عرض کنم که به نظر من مولانا پس از دیدار با شمس خویشکاری خودش رو کشف کرده. یه بار توی یکی از این کلاس‌های مثنوی ما راجع به خویشکاری صحبتی کردیم. گفتیم یه مفهوم ایران باستانی است و در فرهنگ زرتشتی خیلی رایج بود، به کار میرفت. خویشکاری به این معنا که وقتی کسی خویشکاری خودش رو در این عالم پیدا میکنه، معناش اینه که من کشف میکنم که در این عالم به چه رسالتی و به چه سفارتی آمدم. تو این منظومه فکری هر یک از ما در این عالم ما همه سفیر هستیم و هر یک رسالت منحصر به فردی داریم. رسالت من با رسالت شما، با رسالت اون آقا، با رسالت اون خانم متفاوته. هر کدوم از ما برای یک رسالتی تو این عالم آمدیم و کشف اون رسالت یک کشف بزرگه. اصلا ناگهان به زندگی ما معنا میده و وقتی رو که مصروف اون رسالت خودمون میکنیم اون وقت خوش میشه. به طور طبیعی اون تبدیل میشه به وقت خوش. مولانا تو فیه مافی میگه که اگر یه خواجه‌ای
غلامش رو برای خرید چیزی به بازار بفرسته، مثلا بگه کفش بخر، او بره 1000 چیز بخره و کفش رو نخره، گویی که هیچ کاری نکرده. ولی اگه هیچ کاری نکنه و فقط اون کفش رو بخره، گویی همه کار رو انجام داده، کارش تمام و کماله. ما البته ممکنه کارهای دیگه هم انجام بدیم که این زندگی طبیعتاً ما رو درگیر کارهای دیگه میکنه، ولی وقتی رو که صرف خرید اون کفش میکنیم، اون وقت اوقات خوش ما محسوب میشه. اون وقتی است که وقتی مصروفش میکنیم از آرامش درون برخوردار هستیم. عرض کنم که این نکته رو بگم، دفعه پیش که سخن میگفتم به آقای دکتر، ایشون یادآوری کردن که مرحوم همایی یک جمله دارن، به نظرم تو کتاب مولویچه میگویند اگر مولانا با شمس دیدار نکرده بود، مولانا تکرار دیگری از غزالی بود. توجه میکنید؟ و البته که لطفی نداشت. هیچ کس تکرار کسی دیگری نیست در این عالم البته، ولی طبیعتا ما گاهی پورتره‌های شبیه دیگران میسازیم. اگر مولانا تکرار غزالی بود، شاید ما دیگه اینجا گرد هم جمع نیامده بودیم. شاید. لااقل من اینجا نبودم. عرض کنم که ولی مولانا، شمس به مولانا خویشکاری او رو نشان داده. بهش گفته که تو برای چی اومدی؟ و مولانا براش اینجا افتاده که رسول آفتابه. چو رسول آفتابم هم از آفتاب گویم، نه شبم نه شب پرستم که حدیث خواب گویم. براش روشن شده که سفیر دریاست و کارش آبرسانی است و باید این آب رو در طول قرون متمادی برساند. اینو فهمیده و اوقاتی رو که مصروف این کار میکنه و رسالت آفتاب رو بر دوش گرفته، خوشه و خرمه و شادمانه و از آرامش درونی برخورداره. من سخنم رو با این بیت خاتمه میدم. خوب دقت کنین، تمام آنچه که من میخوام بگم توی همین 3 بیت و بلکه تو اون بیت آخرش هست. یعنی اگه همین یه بیت هم میخوندم کافی بود، ولی خب نیاز به یک مقدمه ای داشتم. غزلی هست در غزلیات شمس: تا با تو قرین شده است جانم، هر جا که روم به گلستانم. تا صورت تو قرین دل شد، بر خاک نیم بر آسمانم. منظورم این بیته: من عاریتم در آن چه خوش نیست، چیزی که در آن خوشم من آنم. من عاریتم در آن چه خوش نیست، چیزی که در آن خوشم من آنم. متشکرم از صبرتون.